بچه ها، حالتون چطوره؟ به سومونی خوش اومدین. امروز اومدیم با یک کیپاپ ژورنال دیگه و خب تولده. اگه گفتیم تولد کیه نمیگم. خوب اولین کار میکنیم، پس زمینه کار رو درست میکنیم. یه چسب باشی 5 سانتی میچسبنیم این برون بره طرحمون و خب اضافات چسب باشی هم با قیچی میبریم. چسبش هم یه خود اذیت کن و بریده نمیشه و اینم نتیجه. و یه چیزم بگم، اگر قیچیتون چسبید یه خود اذیت میکرد و باعث کندی شد، با همون چسبیه یه خورده روش بکشین، چسب اضافه رو میکن دیگه، قیچیتون هم اذیت نمیکنه. بعد یه کادری من برش دادم، این کادر رو از این دفترچه‌های یادم باشه از این وسطش برش دادم میچسبونم به عنوان یه پستنه کار. مثلا کادر میشه توش بنویسم. اینم عکس پسر گلابمون کنیه، تولدش مبارکه. عکس رو جابجا میکنیم اون طرحی که خودتون حالا دوست دارین در میاریم. من دوست دارم این بالا باشه، این که عکس پایین. حالا شما هر جور دوست دارین بچسبونید، اصلا هر جور تغییر بدین، همه چی به خلاقیت خودتون بکنید. این هم یه ریسه رو درست کنیم باهاش که قراره با اون این یک کاغذ حالا مشکیه، یه محبا مشکی و هر چی رو مثلا به صورت یک دالبوری ببرین، ازش استفاده کنیم که ما اسم گلهی رو به عنوان ریسه میچسبونیم که حالا این قطعاتش رو یه مواد گیر بیارم پیدا کنن. اینا رو داخل چی چاپ شده بود، من برشش دادم حروفشو. مثلا راجع به چیزای دیگه بود، مثلا تینگو نمیدونم برای نون نوشجاباش رو از این چیا بود. همه رو دونه دونه میچسبونیم. حالا اینقدر میسیمن دونه دونه که چسبوندیم. سعی کنید چسب موتیفی قوی داشته باشین که قبل از اضافات کارم میبریم به همین سادگی. و خب میریم خورده برای قشنگی کار یک تیکه چیبانی میچسبونیم. اینم خرگوش اوریگامی، اگه دوست داشتین بهتون یاد بدم لایک کنین، توی کامنت هم بذارین بهتون یاد میدم. و خب اینم یه حالت قلب رو میذاریم اینجا، این نوار قلبی میذاریم اینجا. و خب نمیم ما کیک تولدش مبارکه که هم میذاریم. و خب یه تولدشه. بعد اینم یه گیتار که اگه یادتون بسید کنهی علاقه بزرگی به گیتار داره، چون جشن هالووینشون سعی به بازار گیتار میداد. اینم یه قلب کیوتی خود بانیمون بانی. من با اینه خیلی مشکل داشتم، 10 بار جوش رو عوض یه خیلی اینم یه ما به یادتونه. و خب دیگه داریم یه دونه چیه موسیقی، یه دونه نوت موسیقی، یه دونه هم کلمه لا، حالا میتونه هر چی باش، یه دونه هم نوار نوت موسیقی داریم که میچسبونیم برای قشنگ‌تر کردن کار دیگه تنو چیتون به خودتون بستگی داره، هر چیزی که دوست دارید بستگی داره. میخواستم غذا هم بذارم که نمیمونه بسید. این یه خرگوشی بانی خرگوشی دیگه
این دندونه، این هم لاب چسبونیم روشه. من بانی خرگوشه که میاری روش میچسبونیم و خب دیگه همین دیگه. بهور از چسباشی اون استفاده میکنیم و اینجا یه دونم الان تو کارت معلوم نیست برای سنجاقه هم اون پایین میچسبونیم و خب تو کارت هم بنویسم هپی بیدی روحی که گرافیک من اصلا دلایل نابود شده است بخاطر همین کم رنگ نوشته. این هم مهر تاریخ تولد است و ویدیو بهی اینم پر رنگ میکنم خود کم رنگ نوشتم و اینم پایان کار. ممنون که تماشا کردین. لایک و سابسکرایب یادتون نره.